دوستان توی این آموزش میخوایم بیایم و در رابطه با جنس دادن یا اپیرینس و متریال داخل سالید ورک با همدیگه کار بکنیم، با همدیگه بحث بکنیم. این بار در حوزه ساختمان، نه در حوزه مثلا مکانیک یا هوافضا یا مکاترونیک و حوزه‌های دیگه. خب من میام این طراحی رو باز میکنم اول از همه که به شما یه سری موارد رو نشون بدم. میایم اینجا و این قسمت رو هم هاید میکنیم. خب ببینید فرض بکنید ما یه همچین ساختمانی داریم، داخل ساختمانمون میخوایم بیایم و اینجا مثلا جنس سرامیک بدیم، میخوایم بیایم سرامیک کف کار بکنیم، مشابه اون چه که در آشپزخونه کار شده. الان مثلا اینجا ببینید یه آشپزخونه ما داریم که یه سرامیک خیلی زیبایی روش کار شده. اینجا هم مثلا حمام و دستشویی ما هستش که سرامیکش کار شده. حالا میخوایم بیایم این کف رو هم سرامیک کار بکنیم. اول از همه من این پارکت رو پاکش میکنم و میایم اینجا. ببینید اینجا یه قسمتی وجود داره سمت راست به نام Appearance, Sense and Details. خب اینو باز میکنم و با هم دیگه میایم که جنس رو بهش اعمال بکنیم. وقتی شما برای اولین بار بازش میکنید ببینید یه همچین نمایی به شما میده. میایم از قسمت Appearance اینجا رو باز میکنیم، میایم پایینتر. اینجا یه قسمتی وجود داره به نام استون یا همون آجر، سنگ. اینو بازش میکنیم، میایم پایینتر. ببینید چند تا حالت داره. مثلا اگر اینجا باز بکنید جنس بریک رو به ما میده، آجرها. اجازه بدید من اینو برامش بالاتر. ببینید انواع اقسام شکل‌های آجر رو به ما داره نشون میده. حالا در ادامه کاربرد اینا رو خدمتتون میگم. یا مثلا اینجا قسمتی وجود داره به نام پیوینگ، مثلا برای سیمانکاری، برای مثلا کارهای این چنینی استفاده میشه ازش کرد. خب یا مثلا استونور، انواع اقسام جنس سنگ ها رو به ما میده، سنگ های ساختمانی که کار میشه. یا مثلا اینجا حالا میایم اینجا قسمت آرکیتکچرال، اینو بازش میکنیم. ببینید اینجا هم قسمت های مختلفی وجود داره، میشه حالا کارات مثلا هنری. میایم اینجا یه قسمتی وجود داره به نام فلور تایل. خب یعنی مثلا میشه فلور که میشه کف، تایل هم که میشه سرامیک یا کاشی. برای کاشیکاری کف ازش استفاده میشه. کافیه این کارو بکنیم برای اینکه اعمالش بکنیم. اینجایی که میخوایم بهش اعمال بشه رو انتخاب میکنیم، یک کلیک چپ میزنیم، این قسمت رو باز میکنیم و هر طرحی رو که خواستیم دوبار کافیه روش کلیک بکنیم. الان من دوبار روی کلیک میکنم و این طرح به اینجا میشینه و اعمال میشه. خب حالا یه مشکلی که داره اینه که اینو خیلی بزرگه. ببینید هیچ سرامیک به این بزرگی ما نداریم. این کف تقریبا 30 متر مربع، این کفی که اینجا وجود داره و مثلا یه همچین سرامیک بزرگی رو نمیتونه پوشش بده. میایم چیکار میکنیم برای اینکه تغییرش بدیم؟ میایم اینجا یک کلیک چپ میکنیم، اینجا یه فلشی وجود داره، این فلش رو میزنیم، میگه این روی فیس اعمال شده، روی این کلیک چپ میکنیم. خب و این قسمت باز میشه، قسمت فلور تایل 3. ببینید قسمت بیسیک داره و ادوانس. وقتی بازش میکنید برای اولی بار به این صورت به شما نشون میده. میایم قسمت ادوانسش، قسمت مپینگ و اینو میکشیمش پایین. ببینید چند تا حالت مپینگ وجود داره: پروجکشن، سرفیس، اسفیرال، سیلندریکال و اتوماتیک. ما میذاریمش روی سرفیس چون داریم روی سطح کار میکنیم. اگر شکل ما یک کره بود میذاشتیمش روی اسفیریکال یا همون به قول معروف کروی، ولی اینجا میذاریمش روی سطح و میایم اینجا. ببینید اینجا ابعادش رو میتونیم تنظیم بکنیم. الان ابعادی که به ما داده گفته 2318، یعنی 2/3 متره. خب میلیمتر واحدش با اینجا، ببینید واحد میلیمتر اینجا با واحد میلیمتری که این پایین هست دقیقاً یکیه. خب حالا ما اینو میذاریمش روی 500، یعنی میخوایم ابعاد سرامیکمون 50x50 باشه. یک کلیک چپ توی ماهیه میکنیم. ببینید خیلی زیبا این ابعاد سرامیکا نشسته، هر کدوم از اینا 50x50 و یه سرامیکاری 50x50 کار کردیم. حالا ممکنه بعضی بگن آقا مثلا اینجا چرا اینطوریه؟ دقت بکنید مثلا این بند سرامیک بعد بچسبه به اینجا، این چرا اینطوریه؟ اینو میتونیم درستش بکنیم. یکم زوم اوت میکنیم، کنترل و 8 رو میزنیم، دوباره زوم میکنیم به این قسمت و میایم اینجا. ببینید وقتی میایم پایینتر میتونیم یه سری کارها رو روش اعمال بکنیم. میایم بالا، میایم اینجا قسمت مپینگ. ببینید یه سری اعداد رو تغییر میدیم. مثلا من اینجا اینو میذارمش روی 10، اینم یکم تغییرش میدم، میبرمش بالا. فلش زده به سمت بالا، میگه من این طرحو میبرم به سمت بالا. ببینید مووش داریم میکنیم به سمت بالا تا جایی که کافی باشه به این صورت. حالا اگه خواستید دوباره چپ و راست تغییرش بدید بازم میتونید. ما اوکی رو که بزنیم طرح زیبای کاشی روی ساختمانمون اعمال میشه. حالا بریم با هم دیگه چند تا نمونه رو ببینیم. من اجازه بدید براتون چند تا نمونه دیگر رو بیارم که طرح‌های خیلی زیبایی هستن و میتونیم ازشون خیلی الهامات مختلفی بگیریم. خب این مثلا یک طرح ساختمان 600 متریه. خب یک ویلای 600 متریه. ببینید مثلا قسمت‌های مختلفی برای این طرح آماده شده. مثلا اینجا رو شما ببینید،
جنس استخر رو چجوری داده، یا مثلا اینجا پارکت خیلی زیبایی برای آلاچیق کار کرده، یا این قسمت مثلا این قسمتی هستش که آجرکاری شده برای این دیواره، از همون دستوراتی بود که خدمتتون گفتم. مثلا اگر بخوایم اینو ببینیم از کجای خیلی زیبا، میایم اینجا قسمت بریک و میتونیم جنس آجر رو بهش بدیم. دوباره جنس دادن همونطوری بود که خدمتتون گفتیم. یا مثلا اینجا ببینید خیلی زیبا به ما درک میده، میگه که اینجا آشپزخانه است چون سرامیک مشابه آشپزخونه براش کار شده. یا اینجا مثلا مجموعه حمامه، یا مثلا اینجا مثلا کفپوشی که کار شده خیلی زیبا داره توضیحاتی رو میده که این مثلا سالن اتاق خواب هاست و خیلی حس خوبی رو به ما میده. حالا برای اینکه با آموزش‌های بیشتری آشنا بشید و بتونید همچین طراحی‌هایی رو انجام بدید، داخل سایت آکادمی طراحی اصغری ما دوره‌ای داریم به نام دوره جامع که تو دوره جامع تمام این موارد رو، تمام طراحی‌ها رو توضیح دادیم. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. بدرود.